اول از همه عیدتون مبارک. دوم ممنون که همیشه با ما همراه بودید و ویدیوهامون رو تماشا کردید. خیلی آقا شرمنده ایم. امیدوارم ویدیوهایی که داریم میسازیم واسه شما با کیفیت باشه. البته سعی ما برای اینه که با کیفیت باشه ویدیوها، اما کم بوده تجهیزات، مانیتایز نشدن کانال تا الان، البته الان که ویدیو داره ضبط میشه اینا رو عقب انداخته. یعنی این کیفیت اصلی ویدیوهای من در اصل این نیست، باید بهتر از اینا باشه. اما خب کم بودن مال یختی تاثیر داره دیگه. به هر حال ویدیوهای بازسازی موتورسیکلت قسمت 1 رو آپلود کردیم. خوش اومدین به قسمت دوم بازسازی موتورسیکلت 125. متاسفانه چون خامود زن نداریم حتما باید طرحمون حتما باید لوله رو با شیارهای توخالی خم کنیم. بهترین راهی که من پیدا کردم همینه. حتما طرحتون روی کارتون پیاده کنید، طرح واقعیتون اندازه واقعی، بعد چیزی که دارید می‌برید رو روی این قالب کنید. حتما این کارو انجام بدید، نتیجه دلخواه خودتون رو میگیرید. بله اگه درست دقت کرده باشید متوجه میشید که توی ویدیوهای بازسازی موتورسیکلت دیگه من حرف نمیزنم، سعی میکنم که تمام مطالب رو با این فیلم هایی که میگیرم به شما منتقل کنم. امیدوارم که فیلم ها و ویدیوها برای شما مفید بوده باشه. بریم سراغ بازسازی. Of kingdoms past and crowns of ancient kings. I've heard stories of distant lands, realms I long to reach. Your voice, it beckons me to go to worlds unexplored, to leave behind my home and wander.
ممنون که تماشامون میکنید. از ته دل میگم مرسی. منتظر قسمت های بعدی این پلیلیست باشید. تا ویدیوی دیگه، بدرود.